ببینین خب امروز که ما شما کدام تاپیک میخوانیم او به نام اسکیول یاد میشود. اسکیول چی معنی؟ اسکیول مین استراکچر کیوری لنگویج. استراکچر چرا میگه؟ ساختمان. کیوری مطلب چی؟ سوال. لنگویج زبان است. ببینین خب ما شما گفتیم که در اکسس پروگرام ما اینجا رو مشترک کردم، امس اکسس رو مشترک کردم. امس اکسس صحیح. همینجا ما بلند استارت دیتابیس صحیح. صحیح دیتابیس خود سیو کردم، ما ایرا بسته میکنم. ما شما پیش از اینجا تیبل جور میکنیم صحیح. ببینین ما ایرا کلوز میکنم. همینجا بیا دیزاین تیبل اینجا رو مشترک میکنم. نیم رو مشترک چی رو مشترک پروگرام و فیش رو مشترک صحیح. و اینجا نمبر و اتو نمبر صحیح. و میری ایرا ما یس میکنم بنام چی؟ بنام کم ایرا نو صحیح. همراه تو چی شد؟ تیبل جور شد. تیبل جور شد نه؟ الان ما میخوایم که از اسکیول چطور، از رای اسکیول چطور یک تیبل جور میشه. ما ایرا دیلیت میکنم. همینجا ما ایرا صحیح است. از اینجا چی میکنم؟ دیلیت میکنم. دیلیت و ایرا بسته کو. حالا ما میم ایرا اینجا ما میم کریت کلیک میکنم و همینجا بیا کیوری دا کیوری ایرا کلوز کو و همینجا ما اسکیول صحیح کلیک کو. اسکیول کلیک میکنم. حالا ما میم صحیح است. یک تیبل جور میکنم. اینجا رو مشترک میکنم. چی رو مشترک میکنم؟ اینجا رو مشترک میکنم. اینا ما پایین میکنم. اینجا رو مشترک میکنم. کریت صحیح. کریت تیبل بنام چی؟ بنام کم. بنام چی؟ کم صحیح است. فاصله نیم همراه تو چی است؟ تکست است صحیح است. نیم چی است؟ یا شارت تکست یا تکست رو مشترک مشکل نیست صحیح است. یا لانگ تکست رو مشترک. ما با شما گفتم که شارت تکست 255 لانگ تکست لایت زیاد مشترک میشه صحیح. و اینجا رو مشترک میکنم. پوزیشن چی رو مشترک کردم؟ پوزیشن همراه چی است؟ تکست. تکست و سلری رو مشترک میکنم. سلری همراه تو چی است؟ کرنسی یا نمبر رو مشترک. هیچ مشکل نیست صحیح است. صحیح است. و کاما و چی رو مشترک کردم؟ فون نمبر رو مشترک کردم. فون چی؟ فون نمبر صحیح است. کاما ادرس رو مشترک کو صحیح. چی رو مشترک کردم؟ ادرس همراه تو چی است؟ مثال لانگ چی رو مشترک کردم؟ لانگ تکست رو مشترک کردم. چی رو مشترک میکنم؟ لانگ تکست رو مشترک. کاوز بسته بست ایرا بسته. حالا ما ایرا کلوز میکنم. ایرا یس کلیک کو. اوکی. ببینید خب اینجا یک اشتباه است صحیح است. ما اینجا کریت تیبل کم نیم تکست است و پوست است تکست است کاما سلری کرنسی است کاما فون نمبر چی است؟ نمبر است صحیح. فون نمبر چی است؟ کریت سپلینگ غلط است. کریت ببینید ایرا کلوز کو. ایرا کلوز کو یس اوکی صحیح کو. حالا ما بول همی دبل کلیک میکنم. امرا چی شد؟ ایرا یس کلیک کو. یک تیبل چی شد؟ تیبل جور شد. و دیتا تایپ همین جوان دیزاین مکمل نیم نفهمیدید. اگر ما ایرا دیلیت کنم مثلا تیبل دیلیت کردم صحیح است. همین جوان کریت کلیک کو. امرا چی شد؟ تیبل جور شد. مشکل از رای اسکیول ما شما چی کردم؟ آفرین صحیح است. اسکیول چی است؟ توسط اسکیول صحیح است. توسط اسکیول ما شما چی کردم میتونیم؟ تیبل جور کردم میتونیم و سر تیبل مختلف عملیات اجرا کردم میتونیم. جور میشه. مشکل خود نیست دی. صحیح مشکل خود نیست. خب پس هم اینجا ما دیزاین کلیک خب دیگه ما میخوایم که دامی تیبل آلی از رای اسکیول چی کنیم؟ انتری کنیم. ما شما پیش ایتو انتری میکنیم. اینجا رو مشترک میکنیم. اسد رو مشترک میکنیم. مثلا رو مشترک میکنیم. مثلا پوزیشن چی رو مشترک میکنیم؟ پوزیشن رو مشترک میکنیم. ड्राइवर رو مشترک میکنیم و ماش اکا و اینجا رو مشترک کنیم. فون نمبر رو مشترک کنیم. این فون نمبر شد صحیح است. چی رو مشترک میکنم؟ فون نمبر و اینجا رو مشترک میکنم. ادرس مطلب کدام جای زندگی میکنم. اینجا رو مشترک میکنم کابل زندگی. پس هم اینجا بیا کنترل ایرا پس دیلیت میکنم. حالا میخوایم از رای اسکیول صحیح
دی چی کنیم انتری کنیم. صحیح. باز همینجا ما صحیح डबल क्लिक में करूँ वक्त की डबल क्लिक करी सही हमें जब यहाँ क्रिएट क्लिक को वह क्यूरेट डिज़ाइन इधर क्लोज को हमें जब पास हमें जब स्क्यूएल सही स्क्यूएल इन जनों मस्ता में करूँ इंसर्ट चिन्हों मस्ता में करूँ इंसर्ट इनटू सही द खुदाम टेबल इन जनों मस्ता में करूँ द कम सही फासला नेम नो मस्ता को सही नमस्ता में करूँ चिन्हों मस्ता में करूँ पोजीशन नो मस्ता को सही कामा पोजीशन چی بود؟ سلری بود. کاما چی بود؟ فون نمبر بود. صحیح چی بود؟ فون نمبر بود. کاما ادرس ادرس سپلینگ باید صحیح باشه و اینجا ما چی را صحیح اینجا نمشته کو ویلیوز نمشته کو VALUES values صحیح و همینجا بیا کوتیشن اینجا نمشته میکنم مثلا کی آمد مثلا عمران آمد عمران سیس کوتیشن سیس کاما سیس پوزیشن چی است پوزیشن مطلب دکتر است اینجا نمشته کنم دکتر کوتیشن کاما ماشی عمران چند است 1000 و کاما فون نمبر ای فون نمبر عمران شد سیس سیواش کاما سیس و چی نمشته میکنم ادرس در کدام چه زندگی میکنم دا مثلا لوگر زندگی میکنه کوتیشن کوز بسته تیس ایرا کلوز کو ایرا یس و اوکی کلیک کو علی مامه چندم کیوریاس کلیک کو و ایرا یس کلیک کو تیس اوکی سیکو ببینید خو اینجا یک اشتباس اگر ما پس هم اینجا دیزاین کلیک میکنم امی سیس انسرت اینتو کم نیم است پوزیشن است کاما سلری است و فون نمبر است کاما ادرس است ویلیو عمران سه وقتی که اینا ما کلیک می سه چندم کیوری بود دوم بود سه ما اینجا بالای کلیک میکنم اینا یس کلیک کو سه و اینجا ما انسرت اینتو استیتمنت کنتین د فالوینگ پوزیشن سه پوزیشن سپلینگ چطور اینجا ما نوشته کردم سه پی او اونجا چطور نوشته کردم ال ما پی او اس سیس غلط است نه پی او اس سیکو خو اینجا میگه پی او اس آی اس است اینجا چندانه اس سیس آفر خو اینجا باید رایت کلیک کنی سیس دیزاین رایت کلیک میکنم دیزاین ویو کو دیزاین شد پی او اس آی اس سیس شد پی او اس آی اس و کلوز کلیک کو علیمه میم اد سیس اوکی کلیک کو یس کلیک کو راستن امی انتری کشی شد صحیح دا اسکیول لیکنن زیاد صحیح مشکل است دی خب دی مشکل است خو این خو گپی ازی که زیاد مشکل است که ما شما مثلا دیگه انتری میکنیم صحیح است فهمیدی حالی ایت کار میکنیم که همینجا ما کیورو دیزاین ایرا کلوز کلیک کو و حالی ما اسکیول کلیک میکنم و همینجا ما انسرت صحیح است چی انسرت اینتو رو مشتاق کردم صحیح کدام ټیبل کم ویلیوز رو مشتاق کردم چی رو مشتاق کردم ویلیوز صحیح است کاو شروع بریکت اینجا رو مشتاق میکنم نیم صحیح است و چی رو مشتاق میکنم پی او اس آی اس تی آی او ان پوزیشن صحیح است و کاما چی رو مشتاق کردم سلری رو مشتاق کردم صحیح است چی رو مشتاق کردم سلری و کاما چی رو مشتاق میکنم فون چی فون رو مشتاق کردم صحیح است کاما گوش کنین صحیح است و چی رو مشتاق میکنم ادرس رو مشتاق میکنم ای دبل دی آر ای دبل ادرس رو مشتاق کردم صحیح است و کاوز بسته کو کاوز چی کو بسته کو علیمه میم ایرا یس کلیک کو کیوری 3 صحیح سلامی डबल क्लिक में करूँ आलिमा में डबल क्लिक को है मसलन क्या मत मसलन सही है नमस्ते में करूँ नबीउल्ला सही है पोस्ट मतलब ड्राइवर सही माशी नबीउल्ला एक सही फोन नंबर आजी ई फोन नंबर मसलन ई फोन नंबर एड्रेस द गुदाम जे कुनर सही है इरा यस क्लिक को वक्त यस क्लिक रास्ते
نه یکی وقتی که ما شما صحیح است اسکیول است نه زبان است صحیح ما شما پیش گرافیک تیبل جور کردیم حالا صحیح است توسط اسکیول ما شما جور کردیم مشکل خو نیست دی صحیح است خب ببینید اینا ما کلوز میکنم صحیح است دی مشکل است خب تا اینجا فهمیدین اینا خب ما میگم یک کالم اضافه میکنم پیش کالم چطور اضافه میکنی صحیح اوکی همینجا ما میام رایت کلیک میکنی دیزاین در دیزاین اینجا نوشته میکنی یکی وقتی که دیتابیس با شما مکمل فاینل میکنه این چیزا سر شما بند میشه صحیح است نه کالم اضافه کرده میتونی اونجا فقط بتن صحیح است از روی امی اسکیول با شما اگر کدام تیبل ضرورت شد فقط بتن کلیک میکنید یک چیز اضافه میشه نفهمیدید صحیح است مشکل خو نیست صحیح است با خاطر که تو که با دیتابیس وظیفه میگیری صحیح تو فقط اونجا انتری میکنی صحیح تو پروگرامر نیستی که یک چیز مطلب جور کنی صحیح با اسکیول همونجا یک بتن با شما جور میکنم هر چیز که ضرورت میشه اضافه میکنید نفهمیدید خب ببینید حالا ما میم پس هم اینجا بیا صحیح است کیورو دیزاین ایرا کلوز کلیک کو و حالا ما میم اسکیول کلیک میکنم صحیح و همینجا بیا یک کالم اضافه میکنی کالم چطور اضافه میشه حالا ما ایرا این طرف میکنم ببینید کو ایرا کم ذره چی کو ایرا بالا میکنم کالم اضافه میکنم چی رو مشته میکنم آلتر تیبل دا کدام تیبل دا کم و اد نمشته کو و سی او ال کالم چی نمشته کردم کالم بر چی آفرین هلپ چی است آفرین نمبر است و ایرا کلوز کلیک کو ایرا کلوز میکنم علیما میم است و بالا همین چهارم کلیک کو یس کلیک کو رایت کلیک کو اینجا چی یک ستون اضافه شد پس همینجا کل به درد میخورد صحیح یک هفته مکمل اسکیول درس است صحیح یک کالم اضافه شد صحیح است دیگر نام باید اور تایم باید هر چیز که میباید مشکل نیست ما میخوایم که امی کالم که ما جور کردم ما میخوایم که امی صحیح یک کالم از تیبل چی کنم دیلیت کنم پس همینجا بیا ایتابال اکسس شروع نیست خب پس همینجا کیورو دیزاین ایرا کلوز میکنم حالا ما میم اسکیول کلیک میکنم و اینجا نمشته کو دراپ چی را بیگا از تیبل چی را صحیح برابر چی کم صحیح که خوب صحیح است اینجا نمشته میکنم این خو مکمل تیبل دیلیت میکنم همینجا آلتر حال چی نمشته کو آلتر نمشته کو تیبل نمشته کو برابر چی بود کم بود نه کم صحیح کدام کالم دیلیت میکنم هلپ حالا ایرا کلوز کلیک ایرا یس صحیح اینجا صحیح خب بنام چی بود بی آلتر نمشته میکنم تیبل چی نمشته میکنم تیبل صحیح از کدام تیبل از کم تیبل صحیح بازم اینجا نمشته کو دراپ نمشته کو صحیح و بنام چی بود بنام هلپ بود صحیح ایرا کلوز کلیک کو یس کلیک کو اوکی کلیک کو حالا ما میم پنجم صحیح ایرا اوکی کلیک کو حالا بیا اینجا مشکل خب اگر بخوایم که مثلا ماضی صحیح اگر بخوایم که مکمل تیبل دیلیت کنم از صحیح یکی ایتو دیلیت میشه که رایت کلیک میکنم دیلیت میکنم اگر بخوایم که همینجا ما کیورو دیزاین ایرا کلوز کلیک کو و همینجا بیا چی را نمشته میکنم نمشته میکنم دراپ نمشته میکنم تیبل صحیح کدام تیبل کم تیبل اگر ما بیم بالا امی کلیک کنم راستن همراه ما چی میشه آفر تیبل چی میشه آفر مکمل دیلیت میشه نفهمیدید مشکل خو نیست دی خب کلیک کنم دیلیت کنم نمیکنم صحیح مشکل خو نیست دی فقط بگو صحیح بی بالا بزنه یک ذره سوچ کنید صحیح یکی وقتی که ما با شما صحیح دیتابیس فاینل میکنم تو بیا ایرا دیلیت کو ایرا چی رقم دیلیت میکنی صحیح صحیح که دیتابیس هست نه این چیزا تیبل میبل این چیزا بسته میشه سری تو صحیح است بی اینجا نمشته میکنم خبر
ساكي بدبختي ببین اینا چطور دیلیت میکنی؟ اینا چطور دیلیت میکنی؟ کجا؟ خب همینجا که این خود ریکارد دیلیت میکنه نه اینجا ما شما همی از روی اسکیول همی چیزا رو جور میکنم باز اینجا بطن جور میکنم کلیک کنم کامل دیلیت میشه اگر یک کالم اضافه میکنم کلیک اونجا خب تو اجازه نمیده که از ټیبل بی وای نشوي دلته موږ تیار بټن ورته جوړو هغه بټن څنګه جوړي چې هغه بټن هغه اسکیول د لارې جوړي مشکل اونجا خو حال فعلا یاد کردن است نه ما با شما گفت حالی چې اکسس شروع مرور نشده مشکل خو نیست دی خب دیگه سرکو من میخوایم که از این تیبل کاپی بکشم چی بکشم نجیبه کاپی صحیح اینجا رو مشتمل کنم टेबल کجاست اکسس دیتابیس تا کدام جا سیو کنم کجاست داکومنت به نام چی بود ای بود ببین آفرین به نام کم بود نه علی من پس هم اینجا به کیور دیزاین اینجا کلوز کلیک کنم اسکیول کلیک میکنم خب صحیح است علی من چی را بگوین drop کو من ارتو ور کرانا select چی name کاما position spelling کاما چی salary باز کاما full کاما double d address نمشتر کاما چی بنام چی بنام آی تی کدام टेबल است کام टेबल است از کام टेबल کاپی بکش بنام چی بنام آی تی اینو کلوز کلیک کن امی جب آلی بیا سه کچان टेबल است اینجا علم یس کاپی کشی نه نکش مشکل بس است